Аки Шамсиддин, بله. шумо яке аз одамое ҳастед, ки бигем ки дар ҳамин равиши пифт ай саршавиш бигем биден дар ҳамин равиш гуфта мешавад, лекин маълумот бигем ки умуман нест дар бораи шумо дар интернет яке аз чизҳои машҳуртарин. چی بام خیلی؟ اول اینکه متاسفانه این شاید با واقعیت همه تاجیک و تاجیکستان و تاریخ تاجیک ها مخصوصا در عصرهای اخیر باشد که ما هم یک از هم فرزندهای بسیار هم یک معیده که همه هستیم. شما مطمئن باشید که اگر واقعا تاریخ مردم خودمون، کارنامه‌هایی که مردم خودمون در همین 100 ساله های اخیر کردن اگر روی خط بیاید، واقعا ممکن که مردم تاجیکستان به یک چهره دیگه بشناسن و حتی واقعیت هایی که در زمان شوروی یک کارهای شدگی است که اگر روس‌ها کوشش کردن یک چهره از اون میخالکوف که در سابقا مبارزانی ضد عقیده کمونیستی اینها رو به فیلم آورد و ناروزی ها را یک تاریخ نشون داد که ما هممانی خیلی نبودیم که ما بیاییم از قفای لین بریم، بلکه یک ملتی زنده بودیم. متاسفانه تاجیک ها حاضر به اون مرحله نرسیدن که حتی از همون قربانی های خودشان، از همون کسایی که در راه استقلالیت خواهی و کشورسازی تاجیکستان خدمت های کردن کشته شدن، اونها چیزی بگید. این یک چهره عمومی از تاریخ مردم خودمان هست. و دوم همین که درباره شخصیت خودمان، من واقعا هم در برابر اون همه فرزندهای بسیار خدمت کرده با آبروی ملت جای خودمان نمیبینم که باید حتما من مطبوعاتی باشم یا که یک چیزی بگویم. برای اون که من در همین مردم خودمون شاید یک زوینوی و مخصوصا در نهضت باشه، یک زوینوی مایده که خیلی پایانی است که زیاد مهم نیست و برای همین در همین یک بار میخوام استفاده کنم اول صحبت که اول ما ملاها و بسم الله و اعوذ بالله شروع میکردیم. این یک صحبت کردیم که سلام هم ندادیم. من اولا هم به شما و هم به هر کسی که این صحبت میبیند سلام و احترام خود ما میرسانم و این چنین میگم که از من انتظار شدن یک مصاحبه بسیار شیرین و خوب و زیبا انتظار نشد، چون که من اصلا تجربه ندارم در این صحبت ها. ولی یک چیز وعده میتیم که صحبت من صحبت آزاد صادقانه باشد. هر چیزی که ندونم نمیخوام زیبا سخنی کنم بگیم، ولی واقعیت ها رو بگم، یک صحبتی آزاد باشد، معنیش صحبتی آزاد و راست و من وعده میتیم. وقتی که ما به اروپا اومدم همین 2 ماه پیش، کدام آدمی که ای تاجیکستان میبینم با من توصیه دادن که ای اپوزیسیا خود رو دورتر بگی. برای چی او میترسن؟ با فکر شما؟ متاسفانه همین همون واقعیت امروزه رژیم تاجیکستان نشان میدهد. یعنی انسان ها در بودنی در پهلوی یک گروهی که فکر خود رو داره، اندیشه خود رو دارد که او با اندیشه و فکر حکومتداران ما موافق نیست، کوشش میکنند که اونها را از اونها دور بدارن و با این کارشون دو کار موفق میشن. یعنی که به هدفهای خودشون میرسن تا اینکه اونها با اپوزیسیا نزدیک نباشند و از راه مبارزه اینها با خبر نشوند. دوم همین که متاسفانه یک ضرر بسیار کلان میشود که روز به روز همچنان که ما در داخل تاجیکستان یک قومی دست به پیش داریم، ما هر چی که مثلا گفته میشود راضی هر شرایطی باشه، فقط از این شکرانه میکنیم که همین وضعیت داریم. چی ملای در منبر باشد، چی بنامزیایی باشد، هر کسی باشد، همون حاضر ما
طریقه شکریه در گذشتگی ما شکرانه کردن و این برای حکومتدارانی که از عدالت در حکومت خودشون از پیشروی خودشون اطمینان ندارن، از خدمت به مردم کرده اطمینان ندارن، این برای اونها خوب است. و الا اگر یک کشور، یک مترقی، کشور پیشرفته، یک رهبریتی که او باور داشته باشد که باید به ملت خدمت کرد و خدمتش معرفی میکند و بگذار اپوزیسیون هم باشد، چی گفته میتواند اپوزیسیون وقتی که تو کارهای خوب کردی؟ این ضعف عملکرد حکومت کوشی دیگه نتیجه اون است که مردم از وصل شدن به یک گروهی که نقطه نظر حکومت قبول ندارد، کمبودیاش میگد، دور میکند. یعنی این نشان دهنده ضعف حکومت است. چی با حکومتداران میتونن با جامعه، با خلق تاجیکستان امین інформация که شما باید خیلی کنین اپوزیسیا خودتون دور بگیرین میتونن رسوندن یکی اپوزیسیا نمیتونه رسوندن که نه ما فقط کارمون اینا می طرفای ما یگان خیانت به دولت نداریم. متاسفانه یکی از چیزایی که رول کلان میبازد در این است که شکل هجرت امروزه مخالفین فرق میکنند از هجرت اولیه که ما سالهای 92 داشتیم. ما در پهلوی کشور خودمون بودیم، یک ارتباط های داخل داشتیم و با اون شرایط اون روزه افغانستان یا امکانیت های هم داشتیم. ما خیلی از مردم ما امروز آمده است، رسیده است به اروپا برای مردم ما یک مکان هجرتی نو است با شرایط های نو. مثلا برای آن که او بتواند در اینجا صحبت کند یا کاری کند، زندگی کند، حداقل برای او لازم است چند سال که زبانش بیاموزد. همیشه در جستجوی این است که حجتام درست شود، باز من را رد نکنند. و این گرفتاری هایی که امروز در همین اروپا هست، مثلا در آلمان که من زندگی میکنم، انسان از خیلی کارهای جمعیتی قفا میکشد. این برای برد دولتدارای ما است. از جهت دیگر امکانیت شرایطی که مثلا امروز لازم است برای اینکه منبر خود داشته باشی، برای این خیلی مشکل است. اپوزیسیا حاضر اون امکاناتی رو ندارد که مثلا میتوانست در اطراف تاجیکستان داشته باشد. این هم تاثیر خودش میرساند. سه نقطه نظر شما که برای اپوزیسیا باید هم خیلی چیزا شوند که شما گاптона то шунавандагон то ҳаму халқи тоҷикистон бирасонед, чӣ бошанд? خب البته یکی از چیزایی که لازم است همون امکانیت های مادی و مستقر شدن، قرار گرفتن مردمی سخنگوی از اپوزیسیون در یک حالت آزادتر از کار و بارد درگیری هایی که همین زندگی که در اروپا است. وقتی که شما فکر کنید من یک نفر میدونم که باید سخنگویی کند و هر روز میرود 8 تا 10 ساعت در کارهای ساختمانی کار میکند و بعد از او وقتی که از اون میگردد میاد مشغول چی باید شود؟ من در نظر دارم همه آدمایی که در تاجیکستان هستن، خلقی من در اروپا هستن، در دیگر شهرها هستن، نه اینکه فقط آدمایی که در اروپا هستن. من میخوام فهمیدن که سه چیزی که با اپوزیسیا یاردам میتونن کردن که امی سخنهای شما رو، позиции شما رو خلق باید بفهمن. درست نباشد. اول اینکه حاضر درست واقعا ما این کمبودی را داریم که هر آنچه که ما میخواهیم به مردم رسانده نتونستیم. با این امکانیت‌های است. اگر یک ما وقتی برآمد بعضی برادرها را وقتی که میبینیم که اساس تماشا بیننده های ما در روسیه هستند، نه در داخل تاجیکستان. و این مشکلات اساسی اپوزیسیا است، کنده شدنی از داخل با اون همه فشارهایی که در اونجا هست، نبودن یک درست است که اخیراً اینترنت یک کمی قوت گرفت، ولی شما میدونید که با کوتاه‌ترین میده‌ترین حادثه اینترنت از بین میرود و اون از همین جهت و
مردم یعنی اپوزیسیا نتونسته پیام خودش برساند به داخل. دوم مشکل همون است که واقعا هم در داخل تبلیغاتی 24 ساعته تمام کانال های دولتی و تمام کارمندان دولتی از وصف خوبی دولت و از وصف بدی اپوزیسیون مردم به هر حال به هراس میبرد و مردم دور میکنه. و وقتی که مردم آماده نیستند که حق خودشون را طلب کنند، وقتی مردم آماده نیست که حقیقت بفهمد، خب دیگر رساندن به اوج مشکل تر میشه. ولی در اینجا من فکر میکنم که هم ما جانب مردم ما که باید یک دیگه فکر کنه روی زندگی خودش، روی شخصیت آبروی خودش، و این چنین مردمی مسئولین اپوزیسیا که بتوانند راههای رساندن هدفشون به اونجا پیدا کنند. شاید ما در اینجا کمبودی ما نمیست که نمیتونیم با مردم وارد شویم. تو در صحنه پیدا شد یک کانال تلویزیونی محوره‌ای زده شد. تا جایی که ما میدونیم با کمک بعضی تکنولوژی بعضی کشورها اون کانال محوره‌ای از بین رفت که اون میتونست با مردم بگن. من باور ندارم که همه مردم مثلا در ولایت ختلان همه مردم از اینترنت با خبر بشن، بروند دنبالی رادیویی، مثال بگیریم رادیوهایی که یا منبع‌هایی که از صحبت اپوزیسیا رو گفته میشه. تو سالهای 90 عموما همین اپوزیسیا چقدر میرسوند اینفورماسیا را به خلق تاجیکستان؟ تو سال 90 ما ببینید یکی از چیزهایی که در سالهای 90 ما وقتی بعد در آخر شوروی و از اولی از هم پاشیدن شوروی، ما تاجیکستان یکی از کشورهایی بود که مطبوعات ما خیلی نسبت دیگر جمهوری آزادتر بود و حتی در تلویزیون، در رادیو ما چیزایی داشتیم که به همه مردم دسترس باشد. ولی حاضر نداریم که یک منبعی که بتوانیم اگر ما همین روز خواستیم خبرمون رو به تمام تاجیکستان برسانیم. نه رادیوی مشترک است، نه در تلویزیون ما میتوانیم، نه محوره‌ای داریم که در اونجا از طریق اونها بتوانیم به هر خانواده برسانیم. اگر امروز یک از راههای رساندن خبر همین محوره است که دیگه اون رو خیلی کنترل کردنش مشکل است، ما نداریم. در سالهای 90 من انمیره در همون اصل خودی مردم بیدار شدن مردم میدونم. مردم خودش دنبالی پیدا کردن یک خبری نو بود. شما فکر کنید که یک روزنامه مثل چراغ روز، مثل دیگر روزنامه هایی که از نجات، اینها را وقتی که میرسید چند دانه به یک قشلاق، مردم دست به دست میکردن، همون را میخوندن. یعنی در اون وقت من فکر میکنم که مردم بیشتر جویای گرفتن حقیقت بودن که این برای اپوزیسیا یا بگیم برای نیروهای روشن فکر خیلی کمک میکرد. شما عذر من خطا کنم میتونین سوال کردن سالهای 70 آمدیم با حزب نهضت اسلام. اول این که ما در اینجا یک چیز را به شما برسونیم که همچون کلمه حزب این تولیدی سالهای 90 است، وقتی که گورباچوف پرسترویکا را اعلان کرد و یک حزبی از بین رفت و یک قانونی بود که باز میتونند دیگه حزب‌های هم در شوروی فعالیت کنند، ولی اگر بخوان که حزبی عمومی شورویگی باشن باید تقریبا گمان میکنم یا در 7 یا در 8 جمهوری باید نمایندگی میداشتن. یعنی کلمه حزب این نتیجه پرسترویکا و سالهای 90 است. در اون وقت اصلا کلمه از حزب گفته نمیشد، ولی حرکت جوانان نهضت اسلامی که به این شکل دیگر در مطبوعات در دیگر جا هست، سالهای وقتی رسما 73 کار خودشان شروع کردن، عبارت از 5 نفر در قرغان تپه اولین جلسه خودشان در همین ماه مارت 1973 شروع کرد و وقت ما خیلی خردسال بودیم. من اولین چیزهایی را که رفتم وارد شدم این در صنف 8 بودن من بود، یعنی سالهای میشه تقریبا همون 73. ولی ما ایرا درک نمیدونستیم که این چه حرکت است، ولی فقط حس میکردیم که همون حلقه درسیایی که ما داریم یک کمی موضوعهاش تغییر یافته ایستاده است.
یعنی ما رو بیشتر با قبلا در درس های تعلیمی دینی چند تا کتاب های معروف بود، مثل 4 کتاب چیزای ابتدایی می آموختن، اما در اینجا تشویق میشد برای آموختن زبان عربی و این چنین بعد از اون وقتی که کلانتر دیگه آموختن زبان روسی و انگلیسی هم توصیه میشد که اگر بشد در زبانهای در مکتب برای وارد شدن به دانشگاه. یک چیزای نو بود که این سوال دیگه می اومد که چرا ما که ملا بچه باشیم چرا باید فکر دانشگاه کنیم؟ یعنی به اختیار ما رو میبرد طرف همون اینکه یک حرکت، یک جنبش جدیدی هست و وقتی این چیزی نو مشهور هم بود در بین مردم که این ملا بچه‌های نو دیگه خیلی فکر میکنن. مثلا ما اول در درس هامون قاعده زبان عربی رو می‌آموختیم، چون که اکثرا کتاب‌های برای دینی اصلش به زبان عربی بود و کتاب‌های زبان فارسی که ما بعد از آتش سوزی‌های چندین ساله کمونیست‌ها تقریبا هیچ ادبیاتی نداشتیم. هرچند که به دست می آمد توسط بعضی دوستان دانشجوی از کشورهای عربی می آمده که به دست می رسید، ما مجبور بودیم که زبان عربی رو بیاموزیم و این چنین برای دانستن احادیث و قرآن، یعنی ما تشویق می شدیم برای آموختن زبان ها. همین چیزا ما را فرق میکنن، چون ما اول گراماتیک را می خوندیم، بعد همون کتاب مثلا مختصر الوقایه که مردم مثلا یک خط درس میگرفتن، ما بچهای ما دیگه همون بچهای ملا بچهای نو میگفتن اینا یک صفحه ش میخوند، یعنی زودتر میرفتی به طرف پیش. و در همین حالت هجوم شوروی به افغانستان یک شرایط نوی رو برای کشاده شدن چشمها و فکرها پیدا شد که دیگه همه یه چیزایی میگفتن، ولی این حلقه های درسی که ما در اونجا بودیم با بیشتر. از همین جهت دیگه ما رفتیم به طرفی که خود از خود یعنی به گرفتن یگام نام ما دیگه وقتی صحبت میکردیم، وقتی که با دیگران در یگام بحث وارد میشدیم، حتما کشیده میشدیم به سوی افغانستان، به سوی اینکه دنیا فقط به این شکل نیست، درباره اندیشه کمونیستی، اندیشه بیخدایی، فرهنگ سابقه ما که چی بود، ما در کدام دایره هستیم، ما رو فرق میکنن و ما وارد این جریانی در بعداً به اسم نهضت اسلامی مشهور شد وارد شدیم. شما رژیم افغانستان رو طرفداری میکنید؟ کدام رژیم؟ رژیمی که آذیره است یا که رژیمی که تا سال 90 بود؟ تا سال 90 این رژیم کمونیستی بود در افغانستان؟ بله. که نجیب اخیراً حاکم اونجا نجیب بود که بعدا به دست همین طالبان کشته شد، که اونها بیشتر دست نشان دهنده شوروی بودن، یعنی حکومت شوروی، حکومت کمونیستی دور با وارد شدن به افغانستان و گذاشتن اونجا نماینده های خودشان با یک بگیم تبادلات نظامی، اینا رژیم کمونیست رو مثل جمهوری 16 اتحاد شوروی در آنجا تشکیل کردنی بودن، ولی بعد این ناموفقیت ها و تلفات ها و فشارهای جامعه جهانی و پیدا شدن پریسترویکا و گورباچوف و بلند شدن روشنفکرهای در داخل شوروی برای ضد این مداخله، اونها رو بیرون برآورد و بعد از اونها با یک حکومت مشورتی به نام حکومت مجاهدین به سر قدرت آمد که اولین رئیس جمهورش آقای صبغت الله مجددی مشهور است با لقب حضرت صاحب، اون آمد و بعدا استاد ربانی آمد که بالاخره دیگه این جنگ ها کشیده شدن تا اینکه پیدا شدن امریکا با ارتشش و آوردن کرزی. در مرحله ما کاملا ضدی کاملا ضد نظامی مداخله شوروی بودیم در اون وقت و باید بگفت که اصلا مداخله نظام شوروی برای من دانشجو چند چیزایی نوک شد.
یکم چی اون هیبتی رو که از شوروی داشتیم شکسته شد. برای که ما در قرانتیپه زندگی میکردیم و وقتی اینها در اونجا که بودن از قشلاق ما هم همه رو موبیلیزاسیون کردن و گرفتن و این بچه ها اومدن گفتن که 50% تانک‌های شوروی در این راه از کار موند. دروغ بود است. همه چی ویران شدگی بود است و واقعا قرانتیپه مکان یک تعمیرگاه همین ها بود. من زیدی ما یعنی تینتن و اون چیزی که صحبت هم که در گروه های ما میشد ما مخالفی این مداخله شوروی بودیم و بعضی خبرهایی هم که میرسید ما رو پخش میکردیم که در افغانستان چی میگذرد. در شوروی این قطعا بود، ممنوع بود، ولی ما این را بعد پیدا شدن بعضی دانشجوهایی که از افغانستان می آمدن، سربازهایی که می آمدن در تاجیکستان و مثلا در قرانتیپه تبابت می شدن. از اینجا ما یک واقعیت ها رو دیدیم. یعنی ما در مجموع میگیم که من تا در این مداخله مخالف بودیم. در حکومت افغانستان وقتی که به سر قدرت مجاهدین اومدن، مرحله یک خودسازی ما هم بود. ما هم وقت در میدان ها بودیم که خبری غلبه و سقوط کابل اعلان شد و با وارد شدن احمد شاه مسعود که غایبانه ما را میشناختیم که همچون یک بگیم لشکری تاجیک است. از حکومت استاد ربانی اینها خبر داشتیم. اینا آمدن و بعد چندی بود که ما مجبور شدیم هجرت کنیم. با ارتباط ما دیگه با استاد ربانی با تمام قشرهای در افغانستان بوده که در چه از پشتو، چه از ازبک، چه از تاجیکا بودن، ما یک ارتباط خوبی داشتیم. چون سیاست استاد نوری این بود که ما به هیچ گروه مداخله نکنیم. ما مهاجر هستیم، وظیفه ما این است که این مردم مهاجر خود را صحت و سلامت باز به وطن باز بگردانیم. سال چند مهاجر شدین؟ 92. من یادم است که 24 دکبر سال 1992 من رسما از یکی از کشورهای بیرونه وارد کابل شدم. با آلمان سال چندم اومده؟ من با آلمان باز ماه مارتی سال 2013. لیکن 2013 با افغانستان نرفته؟ نه، من در سال 2013 یک بار سفری داشتم به افغانستان، چون که من یک ارتباط با همین عبدالله که اون وقت نامزد بود و خیلی از سرداران افغانستان که آشنایی داشتیم. من یک سفر شخصی داشتم برای یک دیدن بعضی دوستا و از اونجا که بازگشتم آمدم و در چند فرودگاهی بعضی مشکلات‌های برای من پیدا شد. من خود که 2010 از تاجیکستان هجرت کرده بودم، مجبور شدم که ترک وطن کنم. تا سال 2014 در ترکیه بودم. در همین مدت من رفتم افغانستان و آمدم و وقتی دیدم که من در فرودگاه بیشکک، در فرودگاه استانبول و یک کشور دیگه هم مشکل پیدا کردم، من دیگه حس کردم که تنگ شده ایستاده است برای من همین دنیا. من قبلا من به اروپا می آمدم، می رفتم. وقتی که به اینجا آمدم با توصیه بعضی از دوستان سال مارت 2013 دیگه پناهنده آلمان شدم. لیکن در افغانستان زندگی کردن نمیخواستم. عموما بگیم. من برای زندگی من در حیاتم با تقریبا 40 کشور دنیا رو گشتم. من در زندگی اگر بخواهم که جای خودم انتخاب کنم، شاید که بعد از وطنم برای من بیشتر فضای لب دریایی ترکیه معقول بود و در اروپا، در امریکا، در این کشورهایی که من بودم بیشتر اینا رو جایی با اختیار خودم جای زندگی دائمی انتخاب کرده فکرم نداشتم. شناسایی با عبدالله نوری یا نقل میکردین چه خیلی بود؟ اولا اینکه وقتی که ما دیگه در یک حلقه‌های درسیمون تغییر خوردن گرفت، آهسته آهسته در بعضی صحبت‌ها یک این حرفا میبرآمد که مثلا داملا عبدالله کلانی
استاد سید عبدالله نوری با این اسم شروع کرد، مشهور شدن. دیگه ما ایستا درک میکردیم که وقتی من صنف 9 و 10 شدم دیگه ما میدونستیم که یک حلقه های هستیم که یک رهبریت هست با اسم رهبری هست به اسم عبدالله کلانی، ولی دیگه ما مطمئن بودیم که او رو دیده نمیتوانیم، دسترسی به اون نبود. واقعا او خیلی هم اصلا هیچ من اولین مرتبه سید عبدالله نوری رو در زندان ملاقات کردم، در زندان قرغان تپه. سال چند؟ این سال 1986 وقتی که ما زندان شدیم استاد نوری در دوشنبه بود. بعد ارتباط خوبه که من با پلیس ها داشتم و اون پلیس هایی که من بعد از حکم اعلان کردن من رو آوردم بعد زندان، من نمیدونم هستن یعنی اونا چند بار اومدن خبرگیری، بعضی پریدشگاه و اینا می آوردن. یک روز هم درخواست کردن که با من ملاقات کنن، چون اون همیشه اون زندان می اومدن می برآمدن، شاید برای اونها آسان بود. اویستک در گوش من گفتن که درست 10 روز بعد سید عبدالله نوری رو میاریم این زندان قرغان تپه. و اون روز هیچ کس اجازه ندادن برای اومدن، چون بعضی کار میکردن در زندان قرغان تپه. فقط من را وقتی که من میدونستم، اکنون من وقتی اول وارد شده بودیم هم جوان بودیم، هم قانونهای توریمچیکی را رعایت میکردیم، کار نمیکردیم. بعد امروز گفتم که در تقدیر من یک پلیس آمد و اولین مرتبه در کارش یک از منطقه غازی ملیک بود. و او گفت که شما چی جنایه، شما استاتیتون چی است؟ گفتم که اوباشی. گفت ما شما برید کار. و اونجا و اولین مرتبه وقتی که سید عبدالله نوری وارد شد، من خوب یاد دارم که یک جوان قامت بلند، ریش سیاه، جامه و در دستش که چی بود که دست به پشت بود. و وقتی وارد شد من از جام خستم، سلام دادم با آواز بلند. اون هم خیلی آرام گشت و گفت که و علیکم السلام گفته رد شد. همین وقت یکی از پلیسای نگهبان اونجا دیگه من را شناخته، وقتی که داملا رو بردن زود آمدن من گفتن چرا این را برآوردین، این همین گروه هست. ما مشهور بودیم که ما آدمای سید عبدالله نوری ولی با استاد دیدار نداشتیم. اولین کاری شد خودی نگهبانان زندان دوستانه من را با استاد ملاقات دادن و چون که البته چند نفر از این کارمندان در اونجا بودن و ما برای اونها سوره ها و نماز اینها رو می نوشتیم میدادیم دیگه، ما ارتباط خوبی داشتیم. من اون وقت 22 ساله بودم و یک شب اونم به اینکه هیچ خبری داشته باشد به بهانه ما آوردن بیرون که هم اتاقی ما خستن، چون چند نفر بودن اونها گفتن که در این شب بردن ترسیدن، گفتن اگر شما رو فقط از بالای جسد ما میبرید. خدا رحمتش کند برادر بیازدین از آجان کیزاباد بود وقت وحدتی حاضره که او را هم فرانت خلقی به شهادت رساند. او درم بخی در ایستاد گفت که بالای جسد من حس میکردم که چی هست این آدمی که من رو میخواد بیرون بیارد، گویا شاگردی داشت، من سورهای نماز با او میاموختم. بعد فرداش گفت خب تمام گفت گشتن. بعد فرداش در وقتی که ما رو میبروردن به بیرون برای هوای تازه‌گیری، اوست با من گفت که آخه داملا رو آوردم، من میخواستم قطعی داملا شناست کنم. بعد من گفتم که خب در این دفعه که اومدنی باشد قبلا بگوید و من برادرها رو بفهمم. بعد من استاد همراهان گفتم که استاد آمدگی هم و من میخوام که با او رابطه، او وقت ما میگفتیم داملا آمدگی هم، داملای کلانی، میخوام که با او چی کنیم صحبت کنیم. بعد واقعا هم یک دو روز بعد باز همون نفر پلیس آمد و گفت که سعید برای یاردم کردن نون تقسیم کن. اون وقت دو زندانی نون تقسیم میکرد و از اتاق ما یک نفر یهودی بود از یاوان، اون را از پیش ما گرفته برده بودن پیش داملا، هرشون در یک اتاق بودن و اون مثل که بعضی خبرها رو نقل میکرد که در مثلا موسفیدها، یعنی خودت کی است که موسفیدها هم میگن که ما جان مونه برای عبدالله نوری میتیم و اونجا مثلا باز یک جوان هم هست 22 ساله است و چیزی را حیات نمیدوند، ولی خودت چگونه او را تربیه کردی؟ بعد وقتی داملا میگه که من او را نمیشناسم، من احتمال دیدگی نیستم. من قبلا وقتی میشوندم فکر میکردم که این آدم سخنگو مولا ایام الدین است، ولی حاضر میبینم که شمس الدین، من چنین شاگرد نداشتم، من نمیشناسم.
یعنی این صحبت ها شده است و وقتی که اینا آوردن من رو در اونجا و نوبت همون اتاق که شد، اگر اشتباه نکنم اتاق 17 بود در قرآن تپه، از همه اتاق کناری هم داخل هم زندان. یک کس به من گفت که خودت نون بیتی. وقتی در تق تق کردن نون بگیرید گفتن، وقتی این به قول آکاشکا را باز کردن، من نگاه کردم که اون بچه یهودی جوانتر بود، از جاش بلند شد تا من رو دید، او شناخت ما که در یک اتاق بودیم، گشت به داملو گفت که همین بچه است. وقتی خیلی گفت من همین وقت دیگه اتاقچه نگاه دارم. استاد خیلی جوان قد بلند، از دست اون گرفت شیناندش، خودش بلند شد و این چند متری که در این بود اونچنان من فکر کردم که یک دنیا وقت گذشت، چون که حتی پلیس هم گفت شما چیکار میکنید، هر چیز زودتر بگیرید حقتانه. و وقتی که خیلی منم چهرم چقدر که میتوف از اما آکاشکا نگاه میکردم، استادم خیلی با دقت نگاه میکرد و یگان کلمه ما رد و بدل نکردیم. ولی وقتی که آمد من اونها رو نگاه داشتم، از دو طرفی دستاشم یک کمی فشار داد. من فکر میکردم که در این لحظه یک دنیا من پیدا کردم. من خیلی خودم یک آدمی خوشبختی قوی که بالاخره من با رهبر خودم در داخل زندان شناس دست به دست داده. هیچ حرفی هم زده نشد و دستای منم یک کمی فشار آورده. بعد این پلیس مرتبه دوم گفت که داملا نون نبگیرید. بعد اون از دستای من دست میگرفتم آستک گرفت. این چند لحظه بود که من گمان میکنم یک تعهد یا عهدبندی بود که بین من و استاد در اونجا صورت گرفت و یعنی دیدار اولین ما در زندان بود بدون یگان کلمه و فقط با یک دست فشار آوردن. و این دیدار دوم بعد تقریبا باز یک ماه در همون زندان بود، ولی دیگه تقریبا نیم ساعت شب مرا آوردن نزد او و بعد اونجا شناس شدیم و صحبت کردیم و یک کتاب هم در دست من بود در موجه از کتاب‌های زندان، من او را به او هدیه دادم به داملو. بعد صحبت کردیم و این اولین آشنایی ما با سید عبدالله نوری بود که در زندان صورت گرفت. سید عبدالله نوری پالیتیک بود یا که شخصی که در دین مستحکم بود؟ و یک عالم دینی بود که عالم دین، شخص دیندار، معتقد و با در اون سالها یک روحانی را که با اینقدر با شناخت و از سیاست حرف زدن و سیاست مدار کردنش واقعا یک چیزی نابغه بود. برای همین وقتی که بعضی ها میگن که واقعا یک نابغه بود برای مردم تاجیکستان در عصر 20 و استاد همتزاده که عادتی تعریف کردن و وصف کردن نداشت، میگه که واقعا داملا واقعا یک شخصی با همه اخلاق و رفتار حلیمانش واقعا یک شخصی است که امروز از سیاستی امروزه دنیا با خبر است. یعنی من را همچه یک عالم دینی سیاستمدار. البته من جدا کردن یک انسان سیاستمدار را از با دیندار و بدین من زیاد طرفدار نیستم. این شاید یک صفت‌های مثبتی باشد که یک انسان به غرض از اون که اگر سیاستمدار فکری مثلا در مردم باشد که مردم در عمل کرده او چی جواب میگویند، این آدم با یک پلوس دیگه داشت که از خدا هم میترسید که خدا به عمل کرده او چی جواب میگه. برای من یک چیزی مثبت دو برابر است. دین و پالیتیکا یک شدن میتواند فکر شما؟ ببینید سیاست چیست؟ سیاست یکی از راه‌های زندگی امروز است، دیگه به این نمیشد. ولی چرا یک آدمی که به غرض از اون که ترس از بعضی قوانین خودش ساختگی دارد و اگر او خدا ترس هم باشد هیچ جایی بدیش نداره. من فکر میکنم که هیچ یکم جای تضادی نیست.
вақте ки ман ба интервю тайёрӣ дидам, бисёр видео дар YouTube тамошо кардам. Баъд як видеои аҷоиб пайдо шид. Саид Абдуллои Нурӣ баъд як қиёмат армияи дигар қатор шидан, қатъи аёл суҳбат кард, не ки мутаассифона суҳбата нашнидем. Баъд фикр кардам, аму армия дар дини ислом умуман гирифтани ҷони ягон кас ёки куштори ягон одам мумкин нест. Ё ман дурӯғ аст. Мехостам бифаҳмам, ки барои чӣ одаме ки дар дин сахт асту, дина хушрӯ медонаду армия ташкил мекунад. бибинед, агар касе таърихи солҳои ҳамун 90 агар аҳамият бидиҳад, ҳамчуноне ки мо вақте вориди зиндон шудем, ин нишонаи он буд, ки ин ҳаракат ё ин Саид Абдуллои Нурӣ воқеан як фарқияте дорад аз дигарҳо, ки ҳизби коммунисти давр, ҳукумати давр ӯро ҳамчун як одами мисли ҳама андешагар не, як дигарандеш донистанд ӯро ва як қадам пеш будани Саид Абдуллои Нурӣ ва ҳамроҳони ӯро дар он ҷо нишон медод. ҷанги дар дохил комилан мутмаин бошед, ки дигар мо ҷавон будем дар он вақт ва баъд аз зиндон омадани ман мо суҳбатҳое доштем. Дигар ман ин зиндон афтидану озод шудани манро бурд дар паҳлӯи онҳо қарор дод. Не аз ин ки ман як одами боақлу боилму босавод будам, вале ҳамин ба як шакле шуд, ки ман як ҷавон дигар афтодам дар байни ҳамин бузургон ва ҳеҷ гоҳ ҳатто як маротиба ҳам фикри низомигарӣ, артиш сохтан, силоҳ ба даст гирифтан аслан ҳеҷ амин ҳарфҳо вуҷуд надошт. мо ҳеҷ омодагие надоштем. ҳатто барои донишгоҳҳо таблиғ мешудем. қаблан масалан диндорон, рӯҳониёи суннатӣ мегуфтанд рафтани ба донишгоҳ одам кофир мешавад. ин хеле маъруф буд. иҷозат намедоданд ки ҷавонҳо бираванд дар донишгоҳ бихонанд. ва ин вале хато аст. ва аввалин касе ҳам ки ин корро рад кард ин устод Нурӣ буд ва дастур дод, ки бачаҳо ду корро кунанд. яке фаъол бошанд дар варзиш, яке ин ки ҳар касе метавонад буриди донишгоҳ шояд бихонад. мо наметавонем худмон аз ҷомеа биканем. ва аввалин шогирдҳоям ки ворид шуданд, масалан амир акаи Саид Умар Ҳусейнӣ ки алон ҳукми абад дорад, аввалин шахсое буданд ки вориди донишгоҳ шуданд дар Тоҷикистон, дар Душанбе. ва аслан фикри низомигарӣ чизе набуд. вақте ҳам ки шурӯъ шудан ин ҳама мо дида истода будем, ки дигар кор ба куҷо мекашад. ҳатто сунъӣ ин ҳодисаро хеле медонам, махсусан бачаҳои Бадахшон камсолҳо инро хуб медонанд. ногоҳ тасодуфӣ як камази пур аз силоҳи русо омаду вориди назди тазоҳуротгарони ҷониби мо шуд ва онҳо силоҳҳоро, мошинҳоро монда рафтанд ё гирехтанд. яъне як мошини камази пур аз силоҳ дар дасти мо буд. аввалин коре ки шуд, устод Бақори Муҳаммадҷон ки дар байни мардум хеле нуфуз дошт, дастур дод, ки дона ба донаи силоҳ гум нашуда инҳоро бозгардонданд дар кор. дастур доданд. ин соли чанд буд? ҳамун соли 92 дар вақти митингҳо. 92. бале. дастур доданд тамоми мардум, масалан ҳамин ҷавонҳои Бадахшонӣ ки тақрибан аксаран онҳо гирифта буданд, ҳамаро овардан бозгардонданд ва бурдем мо русҳоро даъват кардем, худмон ба дасти худмон бозгардондем, додем. мо аз хеле чизо бохабар набудем, ки шояд ин як роҳи ташвиқ кардани мо буд ба ҷанг. агар мо барномаи ҷангӣ медоштем, чаро як мошин силоҳ ки тарафи муқобил надошт, дар он вақт тоза тарафи муқобил горди президентиро ташкил карда буданд ва дар унҷо силоҳ тақсим карданд. зиёдам нест, чанд сад нафара. аммо мо ки эҳтиёҷ доштем барои дифои худамон, мо ин корро накардем ва бозгардондем. ва ин камази силоҳ дигар дар ҳаст бурда ба ҳамун 201 дивизия даъват кардем, спорида шуд. ин як. дуввум, бибинед, дар ислом воқеан ҳатто як дарахти сабзи меватиро шикастан шохаша гуноҳ аст. аммо дифоъ кардан аз худут,
دفاع کردن از خانوادت. این اگر انسان وقتی در وقت دفاع از خود و خانواده حق و حقوقش اموالش حتی کشته شد و به مرتبه بلندی شهادت میرسد. برای همین اگر کسی این همین فکته که سلاح یک کم از سلاح آمد ما رو باز جمع کردیم بازگردوندیم. من بیا تشکر میکنم از همون جوانایی که اون وقت بودن این سلاح گرفتن باز هم گردونده آورده دادن و با سردار قاری محمد جان رو به 201 دیویزی سپردن. شاید در اسنادهای اونها هم باشد و برده سپرد. این نشانه میده که ما اصلا هیچ فکری برای جنگ و خونریزی نداشتیم. اما وقتی که دیگه کار به درجه اون شد که دیگه اولین کشته در داخل شورای عالی خود اگر فراموش نکنم سرمحرر منبری روزنامه منبری خلق بود، یک شیرعلی مرادف اگر اشتباه نکنم، توسط فرانت خلقی در داخل همون گروه اولی که تشکیل شده بود در همونجا کشته شد. دویم در نزد رادیو و سوم در وارد شدن به ناحیه رودکی در کدام منطقه بود. دیگه کار با اون میرفت که دیگه جان همه در خطر بود. شما داشتین سلاح؟ من سلاح نداشتم. یگان با پراندگی نیستین ای سلاح؟ من سلاح پراندگی هم در افغانستان خیلی سلاح پرونده. طرف آدمو؟ نه طرف آدمو نه. من شاید به جرأت دادم که میترسم. من از وقت خودم میشناختم نه. وقتی که خودم دعوا کردم آمدم که من وارد کار نظامی شم، استاد نوری و من گفتن که خودت یک کارهای دیگری در مسئولیت داری، یعنی بیشتر شما جنبه این پشتیبانی مردم کنید، بتونید کمک بیارید، مثلا جهت جلب کمک ها و اون ارتباط هایی که استاد نوری عجایب بودن. وقتی که آمدن گفتن ما میخوایم نمیخوایم ما دنبال اون میشیم که ما باید صلح کنیم و در اینجا ارتباط ها لازم است. برای همین شما برای در پالوی استاد همتزاده که اون وقت مسئولی روابط خارجی را به عهده داشتن بیستید و شما کارهای دیپلماتیک کنید و این مسیر ما رو برد با اون طرف و من رو اجازت ندادن که با کار نظامی برم. ولی من شاید بعضی ها برای اون سوال بدهند که اولین نواری که از من پیدا شدگی است، من در لباس نظامی در افغانستان هستم و با جمع از برادران افغانستانی و تاجیک ها من کاملا با لباس نظامی هم، ولی اون نشان دهنده این نبود که من آدم نظامی هم. فقط لباس خوب بود. ما اومدیم دیگه از همون ها خودم که آورده بودم خیلی لباس برای مردم و یکیش پوشیده بودم و سلاح من فقط چند مرتبه در افغانستان استفاده کردم. همونم در با همراهی در نزد احمدشاه مسعود بودیم که وقتی یک سلاح جدید براسش آوردن اون سلاح رو خیلی دوست می داشت. بعد گرفت همون رو و چند تیر زد و گفت که شمزین کو بیا آزمایش که گفت من سلاح تیر نزدم. گفت که دیگه در افغانستان باشی تیر نزنی نمیشد بیا و اون سلاح داد. من آزمایش کردم. بعد او چند مرتبه از چند نمود سلاح‌های نو من نشانه‌گیری زدم ولی من در میدان جنگ در هیچ جا حضور نداشتم. سال 2006 عبدالله نوری از دنیا رفت. بله. شما در جنازه بودید؟ بله. با فکر شما سبب اساسی گذشتن اون شخص در چی بود؟ من اعتقاد دارم که استاد زهر داده شده. در رسانه ها و در چی گفته بودن که رак دارد و توجیکی کسلی رак چی؟ کسلی رак. این چی نیست؟ ببینید اولین من دو چیز را میگویم شاید اینجا نگفته باشم. یکی میگه شاید آخرین باری که استاد از منزلش اومدن بیرون و رفتن منزل خواهرشون در حصار و اونجا چی مراسمی بود و در اون روزایی بود که من دختر کلانی ما به شوهر میدادم و استاد اومده نتونستن دعا کردن و من گفتن که هر چیز زودتر این کار خیر انجام بدید منتظر خستن من نشید. ولی یک قصه عجیب این بود که ما در منزل نشستگی بودیم که یک تلفن شد. وقتی من تلفن رو برداشتم یک نفر گفت که گمان میکنم که مولای محمد علی که الان اونم در زندان است
او نشستگی بود در میبخشید من او صدای اومد گفت که شمس‌الدین با استاد صحبت کرد و استاد نوری این تا لحظه از دنیا گذشتم و ظرافت سخنگویشان هیچ وقت از بین نرفته بود. استاد گفتن که بعدی سلام علیک گفتن کجا هستی؟ گفتم منزل. گفت این دختر ما را گسیل کرده؟ گفتم بله استاد. گفت خوب ندیدیم. گفتم یک بینیم. من گفتم استاد شما همین اگر اوکی بتید من 15 دقیقه میرسم پیش شما یک پیاله چای با هم میخوریم. استاد نوری خدا رحمتشان کنه گفتن که این چای فقط در منزلای ما، منزلای شما چای ندارد، دارد شما نمیآید آخر. و گفت که نمیدانم. بعد یک چی همین این صحبتی استاد گفت که با قول وخیاچی نیم ساعت شد که در پشتی در دوک تراشیده گشتیم. گمانی نشان یک خنک خوردن در ایستادن. همین وقت دری من میزد. من گفتم یگام همسایه است. خب وقتی این رو گفت زود بلند شدم که همسایه من گفت که در پایان عبدالله نوری اومده است. او اولین مراتبه به اونجا آمده بود. در کلخاز رسی ما زندگی میکردیم. وقتی که برو آمدم در این چند لحظه علاقه پیش ماشین استاد پر از آدم شد. آدم های همسایه ها جمع شدن. دیگه من زود رفتم. محافظ استاد گفت که یعنی شرایط مساعد است باید وارد شدن استاد. گفتم بله. و خودم وارد پایین رفتم. وقتی که از اونجا استاد آمدن از دستش گرفتم اومدم پایین دیگه خیلی لاغر و ضعیف شد. دیگه با هم من از دستش گرفتم و با هم آمدیم اتاق. و وقتی که نشستیم و استاد خیلی اهمیت میدادم به وقتی نماز. استاد گفت که اگر اجازت باشد من نماز بخونم بعد بشینیم صحبت کنیم. استاد نمازشون خوندن در اما میز نشسته و در کرسی نشسته و نمازشون خوندن و بعد ما دیگه نماز نه در کرسی نمیتونستن دیگه. بعد یادم هست که در کرسی نشسته بودن با اشاره نمازشون رو تمام کردم و بعد ما دنبال همین دسترخوانداری بودیم که استاد وقتی در پالش بودم استاد دستشون در اینجا ماندن گفتن که با همه نجا آقای شمس‌الدین من به این دوستان چی کاری بدی کردم که اونا من را زهر دادن. این سخن خودی استاد است و از اون شاهدایی که در خانه بودن بعضیش در زندان است ولی بعضیشون حیات هستن. دیگه من ماندم. وقتی بلندش به طرفش نگاه میکردم بلند شدم. بعد استاد گفت که ولی من هر کسی که در حق من هر گناهی کرده است بخشیدم، حتی کسی که در خوراکم زهر انداخت. او این جمله رو گفت. این یک. دوم اولین عملیات جراحی که در تهران شده گذشت در وقتی ما در اونجا بودیم در وقتی عملیات جراحی مثل که دست استاد از اون بسته می شود و برای عملی کردن کنده شده است. دیگه نتوانستن او رو با وجود که بعد از اون دادن این نرکوس بود آرام کردن نتوانستن. این ورج بر اومده گفت که اسم من رو صدا گفت که زود بیا که این استاد نوری ناآرام شده است. من وارد شدم که دست کنده شده است و یک همینم میگه که نصر من الله و فتح قریب. همین یک آیت از قرآن تکرار کرده است. ولی چیزی که در من اونجا دیدم که داخل انسان چقدر روده و چی داشته است در یک مثل یک لالی کلون و همه چی بیرون بود. دیگه من زود آمدم استاد از آغوش گرفتم دست ما در سرش موندم بوسه کردمش. گفتم استاد شمس‌الدین هستم من در پیشت هستم چیکار کنم. وقتی که این صحبت ها رو تکرار به تکرار میگفتم که شمس‌الدین هستم باید که دست استاد آرام شد. پایان آمد و زود آمدن گرفتن دنباله بستن در اونجا در اما میز عمل جراحی و اونجا با وقتی که من دیدم یک چیزای تعجب آور یک چیز خیلی کلانی بود که مثل خوشه انگور در همون نزدیک میخواستم نگاه کنم که گفت برو من هم را ثبت دارم
دکتر گفت من میفهمونم چی است. وقتی که عملیات تمام شدی کسی اومد دکتر من رو بود با هم چای خوردیم خیلی تشکر کرده و گفت که تو پسرش میشه؟ گفتم نه من از مریدان شو. گفت که خیلی حرف تاثیر داشت. گفت بعد قصهش کن که چه خیلی آرام کنیم ما نتونستیم آرام کنیم ولی اونمون چی گفتش گفت که ما تاجیکی که صحبت میکردیم نمیدونم متوجه شد یا نشد گفت چی گفت که آرام شد یعنی در همون حالت بعد من گفتم چی بود گفت که این کسلی است که میگن کسلی سیاستمداران اینا بعضن گفت ساخته میشن توسط بعضی خوراندن بعضی داروها ولی باید این را باید تحقیق کنیم اینا باید برود گفت این دو چیه بود که برای من بیشتر یکی صحبت خود استاد یکی صحبت اون دکتر که من مطمئنم استاد نوری با طبیعی نه بلکه حتما با کمک اگر بگیم که همون کسلی رقم شده است با کمک بعضی داروها به این حالت گرفتار شد. اگه شما نمیتونین گفته کی دست زد نه چون نه من یک صحبت دیگر هم بود که یکی از کارمندان دولتی آمده این استاد نقل کرد که گفته استاد شما بی احتیاطی میکنید به همین معرکه های مردم میرید چون استاد بسیار دعوت میکردن بعد میروید شاید در یکی از اونجا این کار شده است که شما را چیزی خوراندن استاد نوری با اون بعد گفته است که این صحبت خود استاد است و من با اونا گفتم که در این حالتی کمبغلی سالهای خوب وقتی 99 و 2000 و 2000 بعد 2000 هم سالهای زیاد خوبی زندگی نبود یعنی مردم مشکل داشتن وقتی در این حالت یک آدم تمام امکانیاتش جمع میکند قرض میکند بعد من را منزلش دعوت میکند او به جای من زهر بندازد نه اگر این شده باشه در اگه من معرکه های رسمی شده است این استاد جواب استاد بود برای من مطمئنم ولی اشاره به این که بگیم مثلا در کجا این کار شده است کی این کار کرده من شخصا این دلیل ندارم شاید دیگه بزرگان یکان دلیل داشته باشن من ندارم و عجیبش این که همون سخنی استاده که من همه رو بخشیدم ما رو یکم شاید آرام کرد خیلی که من دیگه دنبال این کار جدید نشدم پایگیری نکردم در دین اسلام گرفتن چند تا زن نیکو کردن ممکن است شما چند زن دارید اکا؟ حالا من با همه قوانین شریعت یک زن دارم من میدونم که زن شما از شما خیلی یاش است 10 سال 10 سال یاش است اینا خیلی اولی زن ندارم اولی نه اونو озираш да метонен ягон советен барои додари хурдӣ бигем мешава чӣ ма дили духтари ёша биём ба шавар бироя мада اولی که توصیه من امین است که فاصله فکر من امین است شاید از هر جهتی باشد بعضی شوخی میکنن که جوان ها لیوباف سپیرو взгляда بعضی چیزایی میشود که دیگه در اختیار خودت نیست ولی اگر که انسان دنبال بشه من فکر میکنم که فاصله دو چیز به هم نزدیک باشد یعنی فاصله سن و سال و یکی شرایط زندگی و از همه اگر شخصی بخواد در راه مبارزه باشد حداقل اون طرف مقابل و همراه هم از همین مبارزه و از این مشکلات های زندگی با خبر باشد و الا مشکلاتی که مردم مبارز دارند بسیار وقت با این خانواده رو با مشکلات های زیاد روبرو میکند که این میتواند با از هم پاشیدن عائله شود دور شدن از تربیت فرزندها از همین جهت هر کس این مشکلات هر خانم مشکلات را هم برداشت کرده نمیتونه ولی در مختصر همین که اول که دعا میکنیم که خداوند به شما رو باید جفت برساند که دیگه از هر جهت به شما نزدیک باشد ولی من میگم که سن و سال زیاد باید فاصله نباشد و شرایط زندگی هم زیاد فرق نکند و از دیدگاه
از هر دیدگاهی که هست اون خانم از زندگی شما واقعا هم باخبر باشد، یعنی فریب کردن و دروغ کردن که من ای هستم من او هستم و بعد وقتی خانم میآید باید بیند که در زندگی شما یک کسی دیگر هستید، خوبش که روی راست باشید و این برای زندگی خیلی فایده میدهد و زندگیتون آسان میکنه. عموما برای دو سه زن گرفتن فکر شما چه است؟ من فکر میکنم که حاضر ما در تقریبا همون خیلی شرایطی را که بتواند دو سه زن نه یک کس بتواند این اویله را نگاه داشتن خیلی مشکل است. مشکلاتش زیادتر است. مشکلات زیادتر است. شما درباره فاصله سن و سال گفته بودین، شما در قطعی همسرتون مشکلی نیست؟ نه مشکلی نیست. من گفتم خوب اگر وقتی میگم که مثلا از 10 سال زیاد نباشد دیگر، شاید خیلی برای اپراودت کردن زندگی خودم باشد، ولی من از زندگیم راضیم. فهمو. سال 2015 حزب نهضت را گروه تروریستی در تاجیکستان اعلام کردند. شما باخبر بودین یا که برای شما یک سورپریز شد؟ برای من سورپریز نبود، چون که من سال 2010 زیر همین فشارها و با توصیه و کمک بعضی از دوستان که در داخل حکومت بودن من بیرون شدم، چون من در سال 2010 اون ستاد انتخاباتی موفق حزب نهضت را راهبری میکردم با همراه برادر واحد خان که الان در زندان هستند. و یکی از دوستان سال 2010 به من، ما در اون وقت یک رد و بدل های با دادگاه و با همه چیز داشتیم برای قانونشکنی هایی که بود، ولی یک برادر یک مرتبه وقتی که گفت که من باید احتیاطی خدمت کنم و بیرون شوم، من اهمیت ندادیم، ولی دوم دفعه آمد با بعضی دلیل ها با بعضی صحبت از مسئولین دولتی درباره من گفت و گفت که خواهش میکنم که شما در اولین پرواز از اینجا بروید بیرون، چون که مشکلات میشد. و با استاد کبیری صحبت کردم، گفتم استاد وقتی که اگر یه حادثه شد مرا الان بگیرن بندی کنن، شما چیکار کردن میتوانید؟ استاد کبیری گفتن که اگر باز شما رو بندی کنن خیلی یگان بار پریده چه میبریم دیگه هیچ از دست ما نمیآید. یعنی این صحبت گفتم خب دیگه تمام. و وقتی که بیرون میشدم در اون فقط همین گفتم که من کمتر سلامتیم خوب نیست، یک استراحت میبرم. گفتن مایدش. و من وقتی آمدم بیرون از تاجیکستان، بعد دیگه با استاد و برادرها گفتم که من مجبورم در بیرون زندگی کنم، چون که بودن من در همونجا دردسر شما میشود، چون که ما قبلا داشتیم که برادر شمسین خان بردن به زندان و در زندان از دنیا گذشت، مولوی قاسم بر تهمت‌های بردن. و وقتی که من بعدا متقاعد شدم که واقعا هم چند نفر از مردم آماده کردن که با ضد من شهادتی بدهن، دیگه برآمدن من خیلی هم به وقت خوب بود که دردی سر دیگران نشدیم. و از همه مهمترش برای من میدیدم که من که حتی در خانه یک پسر بودم و 8 خواهر. مادر من اونچنان بسیار یک انسانی غیور و جسور بودند که همین 1 سال زیادتر از دنیا گذشتن. تا این دم من معروف بودم به همه آدمی موی سرسیاه که یکم سفیدی در اون است و این نتیجه ها بعد از زمان گذشتن مادرم است که واقعا برای من یک مشکلات زیاد بود. این مادری هست که در تمام مرحله های زندگی، در زندان شدنم در همه جا یک قوت دهنده من بود. من یادم هست وقتی اولین مرتبه در قرنطینه وقتی مرا زندان می بردن، چون عادتا دست انسان می بندند یا که انسان یک کمی خم نگاه می دارن، به همین شکل وقتی مرا وارد می کردن یک صدا شنیدم. این بود سال 1986. یک صدا شنیدم که پسر جان هیچ وقت سرت در پیش هیچ کس خم نگیر. این سخنی مادری من بود و تا آخرین لحظه با همه این فشارهایی که بالاش آمد، وقتی ما زنگ میزدیم گاهه او یک چی میگفت، پسرم همراهاتم سلام بگو، من فقط یک چی آرزو دارم که تو همیشه صحت و سلامت باشی.
یعنی این مادر اونقدر مثلا براسم عزیز بود که وقتی که من حس میکنم اگر من رو زندان ببرن اون وقت دستگیر کنن شاید مادرم طاقت نیارد. از همین جهت اینم یک از دلیل های بود که من گپی برادرها را گرفتم و برآمدم. بعد معلوم شد که کاری درستم کردم، چون که واقعا حتما وقتی که برادرانی که کمترین سال حیاتشان در زندان در نهضت گذراندن الان حکم 20-25 سال دارد و دیگه آمدم بیرون. ولی دیگه من حس کردم، اما وقتی که سال گمان میکنم 2012 بود اون پروتکلی که از دستگاه پرزیدنت به دست ما افتید که دیگه آشکار گفته میشد که یک آدم با عقل اون رو میدید که نتیجهش چی میشود و برای شخصا من زیاد چی نوشتگی بود او پروتکل؟ او پروتکل 32-20 باید بخونی که و آشکار اینکه پیروان نهضت در همه جا یعنی فشار آوردن در کار، پرونده ها رو باز کردن در کار. دیگه اون چیزی که در تعهدنامه صلح تاجیکستان نوشته شده بود که هر کسی یاد از اون روزها میکند به لعنت خدا گرفتار شود، اینا همه چی فراموش شده بود. این دستور دیگه حکومت بود که بالای اعضای فعال نهضت کار بکنن و این نتیجهش نمیشد جز این که یا زندان. ولی با این شکل بیشرمانه اعلان کردن یک طرف صلح همچون یک گروه تروریستی و اینکه گویا اونها با نهضت هیچ صلح امضا نکردن و اعلان کردنشون با این اندازش راست من تصور نداشتم. ولی اون چیزی که با دوش جنرال عبدالحلیم نظرزاده میزنن و با این سبب نهضت هم نگاه داشتن واقعا یک دروغ محض است. چون که من همگی قبل از این حادثه 2 ماه قبل از این حادثه با حاج عبدالحلیم نظرزاده صحبت داشتم. صحبتی که داشتیم حضوری بود و از سوچی آمد از دمگیری توسط استانبول. وقتی ما صحبت میکردیم و آشکار گفت که برادر من نمیتونم با شما ارتباط دائمی داشته باشم، چون که من میخوام که واقعا برای در همین نظام خدمت کنم و در ارتش خدمت کنم. اگر ما ارتباط اینا داشته باشیم حتما این به بعضی ها نمیخورد و این میتواند سبب مشکلی شود. و وقتی صحبت های زیادی کردیم اصلا هیچ نشانه از اینکه این آدم، خب من در خارج بودم، این به من یار دوستی و خش تباری دارد سالهای دراز، هیچ کلمه اشاره به اینکه باید یک چی کاری کرد زدی دولت اینا نبوده. یعنی من در این کاملا مطمئنم. دوم اینکه در همون حالت یک آدم یک چنین برنامه دارد، یک خانوادهش یک جا میبرد، یک پول مالش یک جا میبرد. خلاصه وقتی این حادثه شد من یک انتظاری داشتم ولی با این اندازه نه. ببینید من سال 2010 اومدم بیرون، ولی من رو هم الان من 15 سال حکم زندان دارم در تاجیکستان. اینا اولین مراتبه در تاجیکستان عکس من رو گذاشتن در یک دادگاه و حکم کردن و خیلی هم مسخره بود. یک از دلیل های اساسیشون این بود که خود همون در کدام روزنامه خونده بودم من، این که دلیل میانن که یک از دلیل های رد نشده اینش که او عکس داره در پهلوی محیدین کبیری. فهمو. شما شرطنامه دوستی که سال 1997 подпис کرده بودن، خطاگی عبدالله نوری رو حساب میکنین؟ من هیچگاه ختم شدن یگان، اول اینکه تمام جنگ ها به این صلح ها انجام می‌یابد. من یاد دارم که وقتی یک گمان میکنم خبرنگار BBC به افغانستان آمد، از استاد نوری پرسید که شما دم از صلح زده ایستادید، با کی؟ با همین مردمی که شما رو کشتن، شما رو بی‌وطن کردن؟ شما با همینو میخواید صلح کنید؟ استاد نوری یک جواب خیلی از نقطه نظری من خیلی جواب عجیبه ولی خیلی جواب عمیقی دادن در این قضیه. گفتن که من نمیخواهم از تاجیکستان قبرستان بکنم بعد در قبرستان پرچم جمهوری اسلامی رو بزنم یا پرچم دولت اسلامی رو بزنم. من میخوام با همه مردمم که اختلاف پیدا شده است با همینا زندگی کنیم، جمعیت ما رو دیگر کنیم، ساختار دولت داری ما رو به پیش بریم و دولت ما رو پیش ببریم، ولی با همین مردم.
برای همین است که ما میخوایم برایم صلح. من امروز در هجرتم، مردم ما در هجرت است، ما میدونیم که دور از وطن بودن چی. من نمیخوام که با یک قشر دیگری جامعه باز هم بی وطن شود. ما اگر بزنیم بگیریم با یک قشر بگریزد برات بی وطن، من هیچگاه نمیخوام. من میخوام که در تاجیکستان با همین افرادی که امروز ضد ما هستند، ما با هم به یک صلح و صلاح بیاییم و زندگی کنیم. و این صلحی که به دست آمده بود و واقعا اگر جانب‌های صلح اینا تا آخر می‌بردن، آنچه که امروز داریم یکی از کشورهای بدنامی در دنیا که از همه جهت، چه از جهت آزادی بیان، چه از جهت آزادی دین و عقیده و چه از زندگانی، ما به این سطح نمی‌رسیدیم. اگر اون مردم همه دستی با هم می‌دادن و از تمام این نیروهایی که چی در اپوزیسیون بود چی در داخل استفاده می‌شد، شاید ما در آسیای میانه یکی از کشورهای خیلی پیشرفته می‌داشتیم. برای من امضای سازشنامه صلح یک چیز خوب می‌دونم، ولی عملی شدن و خیانت کردن بعضی از جانب‌ها در این کارا ولی اون ضرری میتونه که خود دیگر پیشگویی کردن نتوانست. یک دو خطاگی عبدالله نوری را نامبر میکردین با فکر شما؟ من فکر که یکی از کمبودی هایی که استاد نوری داشت این که او خیلی هم زیاد و تمام اطراف باور کرد از اون چخیلی که امروز رابریت دولتی ما میگه زیرکی سیاسی، اون زیرکی سیاسی که اینها در نظر دارن اون رو نشون باور داشت. او باور داشت که با این مردم با هم میشود زندگی کرد و یک دولتی پیش رفته بر. حتی در وقتی که از ما با استاد رسوندن که شما بیایید یک گروه نظامیتون در افغانستان نگاه بدارید، یا اینکه بعضی مخالفین دیگه هستن که به شما نقطه نظری مثبت دارن، اونها را کمک کنید تا اینکه در یک حالت ضروری شما استفاده برید. گفت من کاملا به این صلح باور دارم، من واقعا میخوام که این صلح. من گمان میکنم که این باوری شاید که از حد و اندازه زیاد بود که بعداً حاضر به ما گفته میشه که شما را فریب کردن یا شما داده شدید به گفته های آنها. شاید این که از نقطه نظر من کمبودی باشد، ولی ببینید وقت در اون مرحله هر یک حادثه وقتی که در داخلش هستی، در اونجا هستی، دیگه بعضی وقت هست که تو تصمیم بگیری، دیگه وزنین و سنگین و سبکی اونها رو ببینی و نه همه تصمیم ها میتواند که طبق مراد خودت باشد و طبق شاید یک به موفقیت برسد. با تاجیکستان یک ماه پیش یا 2 ماه پیش پسر شما رو ای اروپا депортация کردن. якчанд версия аст ки барои чӣ онро писари шуморо ба Тоҷикистон депортатсия карданд. И ман рости гап аниқша то ҳозира намефаҳмам. И ба фикри ман шумо ҳозир метавонед гуфтан аниқаш дар чӣ аст. ҳозир ман мегӯм шумо хай маро баъд ислом мекунед. Якумаш ки мегӯянд ки вақте ки Абдулло ба Олмон омад, худро ҳамчун шаҳрванди Афғонистон муаррифӣ кард ва супорид ба паноҳандагӣ. Дуюмаш ки шумо вақте ки инҷо омаден гуфта будем ки ман писар дорам, не ки писарам дар Олмон нест, дар Россия аст ё ки дар дигар давлат аст. аниқтараш шумо ба мо мефаҳмонден سبب اساسی در چی است؟ اولا اینکه عبدالله واقعا اومدگی از همچون تاجیک خود را سپارید است در اینجا و هیچ از افغانستان از آمدنش این گپ دروغ است. و خطاگی کلان عبدالله در این بود که با اون خوب جوان 18 ساله بگیم اول 19 سالگیش بود از تاجیکستان برآمد و در تاجیکستان نه پرونده دارد نه هیچ کاری کرده است. وقتی اینجا میان چند جوان و واقعا هم اصلا سوال از من بود که شما اخیرا برای هر فرزند میپرسند اخیرا مراتبه کی صحبت کردید. واقعا عبدالله با خیلی کم به علاقه میبرامد. اخیرا صحبت تلفنی هم که کرده بود او از روسیه با من کرد. من گفتم
اخیران صحبت تلفنی که من انجام دادم او در مسکو بود و از مسکو از پیش دوستان من زنگ زد. دیگه تا حاضر من با او صحبت انجام ندادم. این یک. دوم اینکه وقتی که عبدالله خود را معرفی میکند اون با اون عقل جوانی خود میگه که اگر ما مشورت میکنن چند نفر، میگه که اگر ما خودمون به هر نام و فامیل درست خودمون بسپاریم یا میتونن ما را بگردانن روان کنن یا اینکه در اونجا خانواده ها ما مشکل ایجاد کنن. بعد این اسمش میگذارد ولی فامیلیش خطا میگه و سال تولدش خطا میگه و همین گپی دروغه و که رنگ و بار میدید میگن. این خطایی کلان عبدالله بود. من خودم حتی وقتی که در اینجا آمدم بعد متوجه شدم، تصادفاً یک از نامه ها رو دیدم میبینم در اونجا عبدالله فرهاد. میگم عبدالله فرهاد کی است؟ یکی میگه که پدر جان من یک خطا کردم، من میگه فامیل من دروغ گفتم. من در اونجا گفتمش که من همچون مسلمان اعتقاد دارم که دروغ گفتن گناه است، حتی برای هر کسی که باشد. حتی در اینجا آمدیم من جان خودم به یگان کشور اسلامی اونا باور نکردم، آمدم به اینجا به اینا باور کردم. چقدر دروغ میگید؟ هرچی فوریان برو اینا اصلاح. او گفت تمام من نمی بعضی این کارو دارم کورسم تمام شد چون که من با نام فامیل نو یا بهانه‌ای کرده. ولی وقتی من چند بار فشارش دادم بعد گفت که خب دیگه من تصمیم گرفتم با ادوکات مشورت میکنم. خلاصه این مشورت کردن ایناش بود طولانی کشید ولی اخیراً او رفت اعلان کرد پاسپورت کانش پیدا کردیم ما آورد اینو برد داد که من با همین نام و فامیل هستم. اما عجیبش این بود که مثل همین یک عبدالله خیلی 10 نفرن ولی در این مابین از طرف سازمان مهاجرت آلمان یک نامه اومد که اول گفتند که خب پس از به سفارتتون مراجعت کن گذرنامه های فعلی را بگیر، یعنی که اون گذرنامه تو مدتش گذشتگی است. اول اینکه عبدالله با چند مراجعت تلفنی کتبی و تا حضوری تا سفارت رفتن ویدیوش هم هست مراجعت کرده است با او جواب بسیار اصلا جوابش ندادن. هیچ کس با او صحبت نکرد و گذرنامه چیزی هم ندادنش. اینا کاملا. دوم اینکه خود سفارت و با سازمان مهاجرت اینجا و بنیادهای آلمانی اونقدر اصرار داشتن برای عبدالله را بردن که 2 مرتبه نامه بازگشت او را پنهانی و خودش چیزی ندادن ولی پنهانی آوردن به آلمانی ها سپاریدن. من 100% دیگه باور دارم که اینجا فعالیتی خوبی سفیر تاجیکستان بفکر امام الدین نام دارد، او تجربه خوبی هم در بازگرداندن 10 جوانان غیور و با سربلند و شجاع تاجیک از روسیه دارد که قبلا در اونجا بود و این کار رو آمدن با شکل دیگری. او قبل از اینکه به سفیر باز برود برای سفیری به سفارت او در اینجا کار میکرد. یعنی او آلمان خوب میداند، حتما یک بعضی خبرات که شناسایی هم دارد، رابطه های هم دارد و او توانستن در اینجا متقاعد کنند که برای عبدالله که بگیم 18 ساله به آمده است بیرون هیچ تاثیر نمیکند ولی این میتواند رابطه همکاری ما را بیشتر کند و قوی تر کنند. یعنی به هر شکل اینا همکاری جدی داشتن و عبدالله رو وقتی که دیدیم اون نامه هایی رو که به خودش ندادن ولی خاموش پنهان از او دادن، این همکاری خوبی این دو نهاد بود. آلمان هم یک اعلان کرده است نماز با چندین کشورها این همکاری رو دارد که اگر دولت ها با عهده بگیرن که به او هیچ خطر تهدید نمیکنند به شهرونداشون اینا رو باز بگردونن. چون که مسئله مهاجرت و مخالفتی بعضی قشرهای چی سیاسی و چی جمعیتی اینجا هم برای مهاجرتی زیادی مردم و این مشکلات ایجاد کرده است برای حکومت. از همین جهت این یک همکاری خوبه بین سفارت حکومت تاجیکستان با حکومت آلمان بود در بازگرداندن او. در حکم او فقط وقتی که ما از آلمانیا با کمک خودی آلمانیا خیلی کمک کردن، فشار آوردن، 4 تا تظاهرات کردن و گمان میکنم که این هفته باز یک تظاهرات دیگه میکنن. و در اینجا باید بگم که ببینید
آلمانی ها خود آلمانی ها تشبسکاری این کارن. تا حاضر من نشنیدم که برای هیچ یک مهاجر دیگر یک کشور دیگر آلمانی ها اینقدر بلند شده باشند. اینا مطمئنن، همکارانش مطمئنن که این انسان چه انسانی بود و این یک همون زندگی خوبی او، رفتار درستی او در کارش، مناسبت او آلمانی ها را بلند کرده است. این اونها به من گفتن که ما اگر شما هم دست بکشید ما تا به آخر می رویم که جانب آلمان اثبات کنیم که این کار خطا کردن. و اونها یک نامه فقط دادن که واقعا هم عبدالله به سبب نادرست نشان دادن شخصیتش او را بازگردانده شده است. عجیبش همین است که اونها وقت اخیران مراتبه گفتند که ما باور نداریم که این کس فرزند شمس الدین هست. آلمانی‌ها زود تشکیل کردن، ما رفتیم دینکه سپریدیم. در خودی بازداشتگاه از من و عبدالله آزمایش گرفتن و همگی وقت 2 ساعت بعد از بردن عبدالله این جوابا به دست ما رسید که خب دیگه 99 از 99 که این فرزندی همین کس است. ولی علاقه عبدالله در استانبول رسیده بود. چند محکم بود در آلمان عبدالله؟ تقریبا 1 ماه. 1 ماه. همون روز اخیرانی که صبح بردنش و او بگاه گفتن ببینید یک چیزایی هست که آدم در مشورتی بودن این کار بیشتر اعتماد میکنه. اون بازداشتگاهی که در اونجا بود قاعدهش همین است که 1 روز قبل از بردن از اونجا وقتی آدم میخوان دیپورتاسیون کنن او رو از این اتاقای عمومی میبرن اتاق علاهیده یک بخش دیگر او رو چی میکنن مثلا برای تست این کرونا ویروس میگیرن و در اونجا او زنده میموند، آمادهش میکنن و یعنی 24 ساعت قبل از این انتقالش او دیگه میرود بخش دیگر. این را نه تنها نبردن و دوم چیزی که است اگر یک کسی را بخوان دیپورت کنن دیگه با او وعده ملاقات نمیتین. ما همون رو ساعت 11 ملاقات داشتیم باز. یعنی قبلا با ما اعلان کردن که شما ساعت 11 میتوانید بیاید در اونجا. سیوم همون روز بگاش گفتن که عبدالله او آلمانی که خوب میدانست یک مناسبت خوب هم با اونجا داشت. گفتن عبدالله فردا ساعت 12 همین خیلی باشد با ما چیزی نگن ما همینجا جواب میتیم برو دیگه ما حق نداریم تا نگاه بداریم شما چی کنید و هر حال بگید پدرتان یا کسی را که با ماشین بیان بگیرن ببرند. یعنی همه چی را گذاشتن به این شکل که دیگه او باید آزاد شود. ولی در همین حال این همکاری این نشان دهنده همکاری این بین دو کشور است که صبح آمدن وقتی نماز دیگه او فرصتی هیچ یگان واکنش نداشته گرفتن بردنش. در اینترنت یک استاتیا دیدم که با فکر ماه دکابر یا بار بردنش تا ایرپورت دیپارتاسیون چی نشید؟ روی کردن نشید. برای چی نشید؟ وقتی که اولین مرتبه او رو نگاه داشتن منم بگه در منزلش بدم پرسیدم که پسرم چی شد؟ گفت که من رو فردا ساعت 10 دیگه در همون سازمان مهاجرت ترمین دادن من میرم حجت میتیم. این یک که صبح ساعت 6 همسر زنگ زد که اکا جان عبدالله رو خوزی آمدن بردم. من زاد رسیدم با اونجا دیگه هیچ ارتباطی نبود. ناگاه از میونخن که تقریبا 600-700 کیلومتر از اینجا دور است از اونجا زنگ میزن میگه که من در فرودگاه هستم مرا برده استن. طرف آلمان میگه که طرف تاجیکستان هیچ خبر نداره خودم برای پیاده شو برو دیگه در فرودگاه دوشنبه و حجتات درست کن بعد که اومدنی بعد پیش فرزندات بیا ولی با حجت و با ویزا و با اینها و طرف مقابل هیچ خبر طرف تاجیکستان هیچ خبر نداره. این یک. ولی در همین وقتی که این صحبت ها رو میکنن ناگاه او پرونده باز میشه در اونجا میبیند که اون نامه در دست من هست اون نامه اول که از جانب تاجیکستان نامه بازگشت به وطن و زرشن نرود آماده شده است. عبدالله خبرم ندارد این در داخل پروندهش هست. بعدا ما خبر گرفتیم که واقعا 2 نفر او رو در اونجا انتظار بود. اما وقتی در این حالت او عبدالله خودش میزنه در دیوال بینیش میشکند.
بینیش میشکند که این پلیسی که کسایی که از دورتموند او را بردن گفتن که سوارش کنه هیچ گپ ندارد، اما پلیس میونخ گفته است که ببینید شما یعنی اینو عبدالله نقل کرد بروید در دورتموند این کاراتون نکنید، این درست نیست، ما این کارا نمیکنیم، نه تنها نمیکنیم بلکه را فوری باید ببریم بیمارستان. ولی ما دیگه همه چیشون گم کرده بودیم دیگه کجاست و هم یک زنگ زدم مقابل تمام. بعد که پرواز رفت ما دیگه شروع کردیم بیمارستان ها را کفتن. یکی از بیمارستان ها گفت که واقعا ساعت 6 در اینجا بود، ما او را نواربرداری کردیم، ما دیگه بردنش نمیدونیم کجا بردنش. و یکی از دپوتات های اتحاد اروپا اون شب به علاقه برآمد به من گفت که همین حادثه را چه شما شهر میدید؟ گفتم همین خیلی است ما گمش کردیم. گفت من قول میتونم که صبح شما خبرش پیدا میکنیم و ساعت 7 سحر هم به من زنگ خودی همون دپوتات زنگ زد گفت که فرزند شما رو از میونخن بردن 100 کیلومتری همون نزدیکی دورتموند در اون بازداشتگاه است، عددش هم فرستادن. و بعد دیگه ما اون دوستای آلمانی من رفتن دنبال همون، دیگه دقیق شد که در اونجا هست و در اونجا 1 ماه نگاه میدارن تا اینکه چیزی معلوم شود یا که اون رو مرکزی دپورتاسیون اصلا یعنی معروف به همین است. او رو نگاه داشتن تا همون روز و دیونباره این دفعه اون دفعه پرواز سامان ایر بود و معلومات ما داریم 2 نفر هم در داخل سامان ایر منتظر بودن که این را تحویل بگیرن. یعنی آلمانی ها در اینجا هم دروغ گفتن، فریب کردن عبدالله را. اما این دفعه برای اون که دیگه ما مطمئن بودیم، همیشه آلمانی ها حتی اعلان کردن که در هر پروازی که می شود ما بلیط میگیریم وارد میشیم نمیگذاریم پرواز برود. این خبرها رو ما یک کمبودی هم کردیم که آشکار شد دیگه به همه جا مطرح شد که آلمانی ها میخوان همین کار کنن، چون قبلا برای افغان ها این تجربه عملی شده بود و اونها پرواز نرفت. بعد یعنی با اون چه که قبلا نقل کردن دیگه آماده بود که اون روز دیگه او را جواب میدن، ولی اون سحر اون را بردن. این دفعه از طریق ترکیه اونا با ترکیش شناندنش بردن و در استانبول هم بعضی از دوستای ما که رفتن خواستن با او صحبت کنن، گفتن اصلا اونقدر 2 نفر پلیس و 1 نفر از سفارت تاجیکستان نمیمونن کسی نزدیک شود. یعنی با این شکل و دیگه به تاجیکستان برده شد و اینک از 18 بگیم ماه فوریه تا با این از 18 ماه ینور بود واسه چیکار تا به حال هیچ نهاد من نامه‌های زیاد نوشتیم به دادگاه تاجیکستان، نوشتیم هیچ جواب و از طرف خانواده‌اش به امنیت و به همه جا نوشتیم، هیچ جواب رسمی به ما تا این دم ندادن. خب وزیر کارهای داخلی تاجیکستان هم اعلان کرد که این در دست ما نیست، پروکورور جمهوری هم گفت که ما از این خبر نداریم، ولی عبدالله مطمئنیم که در تاجیکستان است و بعضی خوراکا و اینها هم میگیرن براستش و امروز مطمئنیم که در دست کمیته دولتی امنیتی ملی است. ака ҷон, дар охири мусоҳиба ман саволҳои кӯтоҳ метиҳам, шумо метавонед кӯтоҳ ҷавоб диҳед ё ки форатона кӯтоҳ ҳам ҷавоб надиҳед мешавад, лекин ба ҳар ҳол кӯтоҳтар ҷавоб диҳем хубтар мешавад. ҳозир шумо чӣ ҳиссиёт доред дар бораи ҳамин фарзанд? Не, ҳозир худтон ҳиссиёти шумо? ҳиссиёти як марди ғариб дур аз ватан. вақти советӣ хуб буд ё ҳозира? дар куҷо? дар тоҷикистон. ҳадиақал агар ман зиндонҳоша муқоиса кунам замони шӯравӣ хубтар буд. то чанде ки ман маълумот дорам 3 роҳбар буд дар наҳзати ислом. якеш ҳиматзода муҳаммад шариф, дуюмаш саид абдуллои нурӣ, сеюмаш муҳиддин кабирӣ. ба фикри шумо роҳбари хубтарин кадом буд? ман гумон мекунам ки ҳар се дар муддати роҳбарии худашон дар вақти худшон муваффақ буданд. агар як тараф бибинед ҳеҷ кас ҷои саид абдуллои нуриро гирифта наметавонад. тамом. саволи охирон ки агар имомалӣ раҳмон не
ببینید من همین سوال تحقیر به ملت میدونم. اولا تحقیر به خودی رحمانوف میدونم، چون که یک انسانی که 30 سال رهبری کند بنتواند 10-20 نفر دیگر را یک کادر آماده کند، پس او هیچ نیست. دوم اینکه این تحقیر به ملت است. من مطمئنم که یک ملت، مثلا ما همین ملت خودمان بگیریم، 10 نفر فرزندان دارند که خیلی هم راحت میتوانند دولت اداره کنند. البته به کمبودی نخواهد شد، ولی اینکه فقط یک نفر ما او رو بگیریم که بجز او کسی دیگر نمیتواند، معذرت میخوام، این تحقیر به این ملت است. اخی جان، از او رحمت. زنده باشید. خداوند شما سلامت نگهدار.